آتش جنگ در خاورمیانه به 38مین روز وارد شد. با نزدیک شدن ضرب العجل آمریکا، طرح با میانجیگری پاکستان برای آتش بس فوری و مذاکرات 15 تا 20 روزه مطرح شده است. اما ایران با ضرب العجل و بازگشایی فوری تنگه هرمز مخالفت کرده است و واشنگتن را آماده صلح پایدار نمی‌داند. در عین حال رویترز از گفتگوها درباره آتش بس 45 روزه گزارش داده است. در همین حال خبرگزاری صدا و سیما به نقل از اورژانس تهران گزارش داده که در حملات نیمه شب یکشنبه و بامداد دوشنبه چند غیر نظامی شامل 6 کودک جان باختند. با این همه داستان به کجا می رسد؟ آیا این بار توافق آتش بس صورت می گیرد یا خیر؟ آمریکا با کدام شرط پیش می آید و در صورت توافق ایران با کدام شرایط با آمریکا کنار می آید؟ با سلام و شب شما بخیر. به این ساعت خبر با من سعدالدین حکیمی خوش آمدید. برای پرداختن به این موضوع همراه می‌شویم با آقای نجیب الرحمن شمال، آگاه سیاسی که از راه تمس با ما وصل هستند. جناب شمال صاحب خیلی خوش آمدین به برنامه. میشه بگین که داستان ایران و آمریکا به کجا رسیده است؟ به نام خدا، سلام خدمت شما حکیمی صاحب، محترم همکاران تکنیکی تا راه بینندگان عزیز. علیکم سلام. متاسفانه این جنگ که از جانب اسرائیل و آمریکا علیه جمهوری اسلامی ایران آغاز شده بود و در اوایل گفته میشه که در ظرف 1 یا 2 هفته پایان می‌پذیرد، متاسفانه این جنگ طولانی‌تر شد. چنانچه رهبران جمهوری اسلامی ایران هم تاکید می‌کردند که در صورت حمله به این کشور دامنه این جنگ وسیع‌تر خواهد شد، از جغرافیای ایران خارج شده و کشورهای منطقه را هم دامنگیر خواهد شد. همین طور هم شد و ما دیدیم که شعله‌های آتش در کشورهای خلیج فارس همچنان برافروخته شد و منافع و اهداف نظامی ایالات متحده آمریکا در این عملات متقابلی که ایران انجام داد ضربه وارد کرده و مورد تلفات بوده که حتی تلفات انسانی بر پای داشت و این باعث یک نوع انزجار حتی برای کشورهای عربی گردیده. زیرا کشورهای عربی در زمانی که نیروهای آمریکایی را پایگاه‌هایش در کشور خود جا داده بودند، اینا فکر می‌کردند که به خاطر منافع و مدافع این کشورها علیه تجاوزی که اگر اسرائیل یا کشور دیگر صورت می‌گیرد از اونا دفاع بکنند، ولی که چنین نشد. چنانچه گلایه‌های وجود داشت و بالاخره وسیع شدن این جنگ که ما در آستانه 38مین روزش قرار داریم، هنوز نشانه از پایان جنگ از طرفین دیده نمی‌شود. گرچه بارها شنیده شد که ایالات متحده آمریکا تقاضا کرده یا یک جانب ایران تقاضا کرده از آمریکا که باید آتش بس بکنند، ولی دامنه جنگ وسیع‌تر شد به خاطر از اینکه هر دو طرف به اهداف خود ادامه میدن. زیرا اسرائیل و آمریکا معامل بوده که به اهداف نظامی خود جمهوری اسلامی ایران ادامه میدن. جمهوری اسلامی ایران هم به خاطر دفاع از زمین خود و مردم خود و تعهدی که به سرزمین مردم خود دارن، اینا تا امروز مقاومت کردن و بارها هم گفتن که ما آماده دفاع از سرزمین خود تا هر زمان هستیم که آمریکا با تجاوزات خود علیه ایران ادامه بدهد. بله. و این دلیل گرچه آوازی شنیده میشه که گویا کشورهای منطقه جلوی پاکستان و سرکشان تقاضا نبودن تا یک آتش بس میان کشورها با وجود بیاید و بالاخره آتش جنگ فروکش کنه. بله. متاسفانه چنین نشده، ولی ما میبینیم که با گذشت هر روز جنگ شدت بیشتر پیدا میکنه و آمریکا با اساس تعهداتی که به خاطر پایین دادن به جنگ مطرح میکنه و حتی پیشنهاداتی که مطرح کردن تا تاسیسات و بنیادهای انرژی و هسته‌ای ایران مورد قرار نخواند، برخلاف عمل کردن. ما دیدیم که حتی نهادهای غیر ملکی و کسایی که به جنگ ارتباط نداشتن، مؤسسات، پانتون‌ها، دانشگاه‌ها، مکاتب و غیره جای مورد علاقه قرار گرفتن که با اختلافات انسانی در امروز باعث تلفات بیشتر افراد ملکی از جمله اطفال و کودکان شدند. چنانچه در روز اول باعث شهادت بیشتر از 80 تن از اطفال مکتب دخترانه شده بود. بله. بنابراین در چنین فضایی که فضای بی‌اعتمادی میان هر دو طرف هست، آوازه‌ای که گویا اینا آماده هستند که یک توافق 45 روزه را به آتش بس امضا برسند یا توافق کنند، اول خیلی از رالی از ابهام است. این معلوم نیست که اصلا که مطرح شده یا جانبین به این توافق خواهند کرد یا نه. شمال صاحب، با توجه به اینکه آمریکا با داشتن رئیس جمهور مثل ترامپ هرگز در میز مذاکره با ایران حاضر نمیشد، حالا چی شد که آمریکا به یک بارگی خواستار مذاکرات است و در ضمن اهداف غیر نظامی را در ایران آماج قرار میده؟ چی شکلی از آمریکا را نشان میده؟ حکیمی صاحب، متبینی سیاست دوگانه آمریکا در قبال همین جنگ نشان میده.
از یک طرف اینا میگن ما صلح میکنیم، مصالحه میکنیم، بالاخره آتش بس میکنیم، از طرف دیگه قسمی که شما هم گفتین به اهداف غیر نظامی و ضربه زدن به اساسات و بنیاد اقتصادی و سیاسی ایران ادامه میده. همین امروز ببین در اثر عملاتی که در ایران صورت گرفت، رئیس بخش استخبارات سپاه اینا کشتن و شهید ساختن. او را مسئولیت اسرائیل پذیرفت و آقای نتانیاهو بسیار با افتخار هم گفت که ما این نفر کشتیم. ببینید وقتی که چنین سیاست‌های خشم آگین علیه یک کشور، علیه یک ملت، علیه یک اساسات و بنیادهای ملکی یک کشور وجود دارد، چگونه این آزاد خواهد شد که به دور میز مذاکره بشن؟ و فکر ما اونو بازیه که آقای ترامپ دیروز کرده بود، امروز هم ادامه میده، به خاطر که اونا ثبات سیاسی و تفکر از نگاه حل معضلات از طریق سیاسی متأسفانه ندارن. وایتس نمیخواین با تعمیر جبر، ظلم و شکنجه بالای کشورهای مختلف به قبل آن که جمله ایران است. بله. بنان در چنین فضایی که با وجود آمده، ما فکر نمیکنم که اول خود ایران آماده مذاکرات باشد. چرا بارها مقامات ایرانی به شمول وزیر خارجه سن آقای رخشی گفتند که وقتی جنگ ما نبوده، جنگ امریکا نبوده و به خاطر منافع اسرائیل علیه ما صورت گرفته و امریکا و اسرائیل جنگ علیه ما آغاز کردن، پایان این جنگ را ما باید رقم بزنیم. چرا؟ بله. چیزایی که دستاوردهایی که جمهوری اسلامی ایران دست داره، مخصوصا مسئله هرمز که می‌بینید که نه تنها به کشورهای منطقه تاثیر منفی گذاشت، با تمام اقتصاد جهان اینا یک ضربه بسیار قوی را وارد کرده. ما امروز می‌بینیم قیمت بلند رفتن قیمت نفت و گاز در سطح جهان به سطح بسیار بالاتری رسیده که تاریخی کشورها چنین چیزی وجود نداشتن. بنابراین این دستاورد و این چیزی که در دسترس امروز ایران قرار داره، این یک دستاورد است که از اون میتونه با آوردن فشار بالای امریکا استفاده بکنن. بنابراین اینا حاضر نیستن که به این زودی تن به این مذاکرات یا بتن و دومی که اگر مسئله مطرح میشه که ما 45 روز آتش بس میکنیم. وقتی هدف از پایان دادن جنگ باشه، چرا این جنگ برای دائم خاتمه پیدا نمیکنه؟ خب شمال صاحب، آنچه که گزارش روی طرز ما خواندیم در نخست، ایران رد کرده این پیشنهاد آمریکا را که مذاکره نمیکنه گویا و این مسئله را پیش میبره با آمریکا. اگر ایران مسئله هرمز را در اختیار داره، آیا بیم از یک جنگ اتمی نمیره که گویا رئیس جمهور آمریکا با اسلحه اتمی بالاخره وارد بالای ایران حمله کنه؟ ببینید اینجا مسئله منافع است. گفتم اون قسمی که تنگی هرمز بسته شدنش گرچه به صورت کلی بسته نیست، مقامات ایران هم گفتند که صرف برای کشتی‌های دشمنان ما و کشورهایی که توسط امریکا سوء استفاده قرار گرفتن علیه منافع ایران حمله کردن بر روی از نابسته است. ولی کشورهای دیگه مثلا همین پیروز یک کشتی که بیشتر از 1 میلیون برل با خودش مربوط به فرانسه بود، از او تنگی هرمز عبور کرد. ولی که اینا قوانین جدیدی را گذاشتن که باید هر کشتی که میشه مانند گذشته مخترعان نباشه یا عبور برشان هیچ که به تقویت اقتصاد ایران کمک میکنه. ولی ببینید ایالات متحده آمریکا باز هم اخطار میده. چنانچه آقای ترامپ پیروز هم در گزارات صحبتایی که داشت در قصر سفید گفتن که ما در روز قبل برای ایران 48 ساعت وقت داده بودیم و زمان پوره شد. این روز سه‌شنبه که سر از آغاز 12 شب امروز باشه، دیده شد که ایالات متحده آمریکا کدام اقدامات علیه ایران روی دست میگیره. به خاطر از اینکه اینا حاضر هستن به خاطر منافع خود با شدن تنگی هرمز، اینا حاضر به هر گونه حتی امکان داره سلاح هسته‌ای استفاده بکنن. این به خاطر از اینکه سیاست امروز امریکا متأسفانه سیاست جنگ آمیزانه است، نه سیاست صلح‌آمیز. نه به خاطر تامین منافع تمام دنیا، فقط به خاطر تامین منافع کشورهای بزرگ اقتصادی دنیاست که اینا میخواین با آوردن فشارها حتی شاید استفاده از سلاح هسته‌ای همین که میگن ما جهنم بالای شما میاریم. یعنی چی؟ در حالی که شاید خب کشورهای دیگه سازمان بین‌المللی مداخله بکنن و اجازه ندن که امریکا دست به چوب یک اقدام بزنه. ولی ببین اگر در اثر بمباردمان‌های از اینا خود دستگاه اتمی ایران مورد هدف قرار میگیره، چنانچه در 4 ماه حالش اینا 2 روز گذشته عملیات‌های داشتن و بمباردمان کردن. اگر یک از این راکت‌ها واقعا به دستگاه هسته‌ای ایران اصابت بکنه، اون که فاجعه بزرگ بشری در منطقه در جهان روی میده. خب شما چی فکر میکنین شمال صاحب؟ چی فکر میکنین با پوره شدن 48 ساعت مهلت آمریکا به ایران که چند ساعت باقی مانده، چی جهنمی برپا خواهد شد اگر واقعا چنین باشه؟ یک چیز است که امریکا همیشه بیشتر در جنگ‌ها مسئله تبلیغات استفاده میکنه. ببینید قبل از زمان این جنگ سخن ترامپ هم شکل تبلیغاتی داره؟
همین ببینید قبل از جنگ ما می‌دیدیم که یا از کشتی‌های تیره‌بردار، از طیاره‌های بسیار پیشرفته و از وسایل جنگی و راکت‌ها سخن می‌زدن. ولی در میدان نبرد ما دیدیم که اینا به شکست مواجه شدن. عملاً بله. گفتم که پدافند ایران ما مکمل از بین بوده، نیروی هوایی دیگه توان نداره. چیزایی بود در روز اول جنگ گفتم شده که امروز می‌بینید که در رفتار تا 7 طیاره آمریکا سقوط میکنه، بزرگترین طیاره نفکش سقوط میکنه، خلبانایش یا دستگیر میشن یا بچگی به نجات داده میشه. این به این معنی است که هنوز پدافندای ایران فعال هستن، نیروی هواییش وجود داره، با وجود تلفات سنگینی که ایران داشته هنوز اینا در مقاومت دارن. و این خاطر اگر ایران هم میتونه بتونه حتی صحبتایی که آقای ترامپ داشت گفتن ما اینو با جهنم دوری حجر روان میکنیم، در حالی که مقامات ایران باز گفتن که خواستای جمهور اسرائیل و آمریکا خواستای دوران حجر است. ببینید حتی گفت سلاح‌ها تکنیک تکنولوژی که ایران آمریکا همیشه از استفاده کرده دنیا رو با ترس آورده، امروز دیگه دنیا از اون سلاح از ترس نداره. بله. چنانچه یک از فرمانده‌هاشون پیشتر ما کلیپشون دیدیم گفتن که دیگر تمام با جنگی که در ایران صورت گرفت امریکا خود بسیار خرد و کوچک ساخت، بلکه ایران بسیار بزرگ ساخت. ما اصلاحات و اصلاحات تجهیزات مدرنی که داشتیم او قدرت و هژمونی امریکا را به شکست مواجه ساخت. دیگر کشوری در دنیا وجود نداره که از امریکا بترسه. اما ببینید بازم اینا تبلیغ میکنن که ما آیا روز بدتر از این بالای ایران خاتمه دسته که امروز اینا آوردن، یک کشور که آزاد و مستقل به زندگی خود ادامه میداد به خاطر به اهداف کشورهای غریبی جمله آمریکا تن در نمیده. این سرشنبه به خودش قیامت است. بنابراین امکان داره به خاطر رسیدن به اهدافشان اگر این مسئله حل نشه، ما فکر میکنم که میانجیگری کشورهای دیگه و جمله سازمان ملل نهادهای بین‌المللی دیگه بتونه جلوی چنین یک جشن جنگ خشن در ایران بگیره. و اگر نگیره و اگر امریکا به هیچ یک از خواهشات جامعه جهانی کشورهای منطقه و کشورهای میانجی که به خاطر پایان دادن به جنگ کار میکنن اعتنا نکنه، امکان داره که استفاده بکنن. از صورت از او یک فاجعه بشری است که در تمام دنیای تاثیرگذار خواهد بود و حتی شعله‌های از این و تاثیرات از این نه تنها به کشورهای منطقه تا به خود امریکا هم سرایت خواهد کرد. ببینید ترس دیگه که اینجا وجود داره که کوریای شمالی دیروز اعلام کردن که کره جنوبی که تعداد سلاح‌های بالاستیکی که تا حدود 16,000 کیلومتر مسافت را طی می‌کنه قاره‌پیما هستند، اینا هم به اختیار ایران قرار دادن. و این مسئله است که اگر در صورت ایران مورد این تایید قرار بگیره بر اساس گفته‌های خودشون که هنوز اون سلاحی که باید استفاده بکنن علیه اسرائیل و کشورهای منطقه استفاده نکنه، یا شاید یک از این سلاح این میزایل‌های بالاستیکی باشه که اینا تا قدرت انتقال کلاهک‌های هسته‌ای را داره. پس گفتم میتونیم شمال سب که معادله جنگ وارد مرحله حساس شده. خب دیروز ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه در گزارش که پخش شد حاضر به این شد که میان ایران و آمریکا میانجیگری کنه از یک سو و گزارش‌های ناتایید شده همچنان امروز وجود داشت که تعداد از کلاهک‌های هسته‌ای را روسیه در اختیار ایران داده است. آیا در پس پرده کدام معامله در راه است؟ ببینید که روسیه محترم که جنگ‌ها بسیار آثار پشت پرده داره. یکی است که ما شما در ظاهر از طریق میدیا و اینا خبر میشیم، اما اسرار داخل پرده بین کشورها بین سازمان استخباراتی از اینا واقعا بسیار زیاد است. ما شما شاهد بوده که قبل از آغاز جنگ یا حمله آمریکا اسرائیل بالای ایران تعداد از هواپیماهای و پیکر روسی همه روزه به میدان‌های مختلف ایران نشست می‌کردند. هدف از چی بود؟ به خاطر از اینکه شاید انتقال امی کلاهک‌ها و اسلحه هسته‌ای باشه، چنانچه کره جنوبی به اعتراف کرد بگم. بنابراین از آنجایی که کشور روسیه یک کشور مقتدر دنیاست، کشور تاثیرگذار بر منطقه است و کشوری است که عضو یکی از اعضای دوستان استراتژیک کشور جمهوری اسلامی ایران است و گفته که همیشه ما در دفاع از نظام جمهوری اسلامی ایران و مردمش آماده دفاع هستیم. و وقتی که ایران امریکا چنین تهدید میکنه که با کنترل جنگ از دستشان خارج شود و مناطق دیگر از زیر ضربه قرار بده که منافع روسیه و چین در خطر باشه، طبیعی است که هم کشور چین و هم کشور روسیه داخل اقدام خواهد شدن و این خطر جنگ بسیار بزرگ است که میتونه جنگ سوم جهانی را بالاخره رقم بزنه. به خاطر از اینکه موضوعگیری‌ها تثبیت میشن، دشمن و دوست به حساب تثبیت میکنن جایگاه خود، اینا مجبور هستند به خاطر منافع خود علیه یکدیگر اقدام بکنن. و در صورتی که اگر روسیه داخل اقدام شده و به خاطر دفاع از منافع خود علیه امریکا و اسرائیل و جنگ داخل شود یا حکومت ایران را پشتیبانی بکنه، طبیعی است که فاجعه دیگه باشه که
امیدوار هستیم چنین چیزی در دنیا رخ ندهد. خب سپاس شمال صاحب. تلاش های مصر برای برگزاری مذاکرات میان تهران و واشنگتن در پاکستان و نقش پاکستان در عرصه چی خواهد بود؟ آیا نتیجه ملموس خواهد داد پاکستان که امروزه ادعاهای از مذاکرات میان کابل و کشورش میزنه و سوی دیگر حملاتش را بالای غیر نظامیان در افغانستان تشدید کرده؟ چقدر مدار اعتبار است؟ اکیویس محترم، پاکستان یک کشور خود ساخته و یک کشور مصنوعی است که فکر میکنه همیشه به فکر اون منافع خود است و از هر مشکلات و جنجالی که در دنیا یا کشور همسایه‌شانه میخواد به نفع خود سرمایه‌گذاری بکنه. وقتی کشور پاکستان در قبال افغانستان که همسایه‌اش است متحد نبوده، کوچکترین تعهد به خاطر برگشت به صلح ندارد. صلح نمیخواد در وطنش باشه و به این ترتیب میخواد به جنایات و ناامنی و بی‌ثباتی در منطقه قدم های بیشتر بردارد. چگونه میتواند مناسبات امریکا و جمهوری اسلامی ایران را تامین بکنه که اینا بیان با خواست جمهوری اسلامی پاکستان اینا صلح بکنیم و میهماندار صلح نباشه؟ من فکر میکنم که از این فرصت پاکستان چون یک کشور فرصت طلب است، سیاسیون از اینا از هر زمینه میخواهد از هر فرصت میخواهد خود استفاده بکنه و ما فکر نمیکنم که کوچکترین تاثیری بر روابط امریکا با ایران داشته باشه و با گفته‌های پاکستان و تقاضایشان. کشور مصر مسئله جداست، به کشور تاثیرگذار در منطقه شاید بالای کشورهای عربی هم تاثیر داشته باشه، بالای جمهوری اسلامی را همچنان. اما پاکستان ما متأکد نیستیم که بتونه نقشی را به خاطر تامین صلح و ثبات و آتش‌بس میان امریکا و ایران بازی بکنه. فقط او میخواد از اینمی حساب آب گلالود مایه مورد خود بگیره، خدا نشان بده یا تبارز بده به دنیا که ما هستیم از صلح و صفا و از آتش بس میان کشورها حرف بزنیم، در حالی که خودش یک کشوری است که غرق بحران‌ها و جنگ است. متاسفانه. تشکر آقای نجیب رحمان شمال، آگاه سیاسی، از حضورتان در برنامه. خیلی متشکریم. با تشکر و سپاس از توجهتان به این ساعت خبر. تا درود دیگر، بدرود.